این وصیت‌نامه رو دارم با وایس تقدیم میکنم به همه خانواده. از عشقم بگم نه، از دوستان نه. آها، اول از مامانم میگه. مامانی یادت از دستم عصبانی میشدی، میگفتی ایشالا جوون بمشی بچه، دیدی تو جوونی رفتم. یادت میگفتی خیر نمیدی، از زندگیم خیر ندیدم. دیدی داد گرفت مامان. و حالا واسه چی داری گریه میکنی؟ چرا داد میزنی میگی تو رو خدا پاشو؟ مامانم صداتو میشنوم ولی نمیتونم جواب تو بدم. رفقا تو رو خدا شما دیگه به خاطر من گریه نکنی، به خاطر منی که ارزشی واسهتون نداشتم. صدام نزنید لامصبا، صدام نزنید که بیدار شه. به خدا نمیتونم، واسه همیشه خوابیدم. یه چی بگم؟ به این زودی خاکم نکنید، دوباره غسلم بدید. آقا دلم هنوز خونه. عشقم بیشترین حرف با تو دارم، حرفای دلم رو هیچ وقت هیچی نفهمید. فقط یه روز موجه ها میفهمم. میدونی که روزی که زیر خاک گلمون به تاراج میکنم. عشقم گریه نکن نبینمش که تو. فقط یه خواهش دارم ازت، به مردشون بگو ناخوناشو کوتاه کنه، بدنم سخمیه. بگو مدارا کنه. رفتنی باید منم رفتم، حرف آخره. غریبه تویی که بعد من جامو میگیری، مراقب عشقم باش، پریا دیگه نیست.